بالاخره بعد از چند سال دوری از میادین رجیستر شد. چیو میگم؟ آیفون 16. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. امروز در خدمتتون هستم با بررسی آیفون 16 نرمال. این گوشی رجیستر شده است و من توی این 2 هفته از این گوشی به عنوان گوشی اصلی خودم استفاده کردم تا بتونم تمامی تجربیاتم از خوبی‌ها و بدیهاش بهتون منتقل کنم. تشکر میکنم از فروشگاه موبایل عماد از اصفهان که این محصول واسه بررسی در اختیارم گذاشت. آدرس پیج اینستاگرامشون رو همین پایین براتون میذارم. شما میتونید هم به صورت حضوری و هم به صورت آنلاین با خیال راحت ازشون خرید کنید. ویدیو رو لایک کنید، کانالم ساب کنید. بریم تو بررسی تا در مورد تمامی قسمت‌هاش بهتون توضیح بدم. بخش اول طراحی و کیفیت ساخت. تو بررسی آیفون 16 پرو بهتون گفتم که به شدت گوشی خوش دستیه، اما این گوشی یعنی آیفون 16 نرمال از اونم خوش دست‌تره. وزنش فقط 170 گرمه و ضخامتش کمتر از 8 میلیمتره. لبه‌های فریمش به سمت پشت و جلو خمیده است که باعث میشه تو دست گرفتنش یه حس خیلی خوب بده. فریم این گوشی از جنس آلومینیوم، رنگش مات، اثر انگشت کثیفی یا اصلا به خودش جذب نمیکنه. سمت راستش کلید پاور به علاوه کلید مزخرف و به درد نخوره کامera کنترله که تو بررسی آیفون 16 پرو هم بهتون گفتم واقعا کار کردن با صفحه نمایش خیلی راحت تر از این دکمه است. حالا بماند، حالا جلوتر در موردش بهتون توضیح میدم. پایین گوشی درگاه تایپ سی، 2 تا پیچ، میکروفون و اسپیکر اصلی، سمت چپش شلوغ، کلیدهای تنظیم صدا، درگاه سیم کارتا و دکمه اکشن باتنه که با نسخه های پرو آیفون های 15 معرفی شد و الان به نسخه پایه آیفون 16 هم اضافه شده. بالای گوشی هم به جز خط آنتن هیچ چیز دیگه ای نیستش. تو قسمت جلویی صفحه نمایش با سرامیک شیلد اپل محافظت میشه. حاشیه‌های صفحه نمایش نه خیلی کمه نه خیلی هم زیاده، در حد متوسطه. اون بالا هم داینامیک آیلنده که فیس آیدی و دوربین سلفی توی این قسمت. بالاترش هم یه شکاف ریزه که خروجی صدای مخاطب و اسپیکر دومه. بخش پشتی گوشی از جنس شیشه است، طراحیش ماته و فوق‌العاده خوشگله. کثیفی یا اثر انگشت هم اصلا نشون نمیده. چیدمان دوربینا تغییر کرده، زیر هم قرار گرفتن که البته کمپانی اپل گفته که این کارو کردیم که کاربر رو بتونن به صورت سه‌بعدی فیلم بگیرن و بعداً توی اپل ویژن پرو تماشا کنن. حالا ما توی ایران کلا خود گوشی آیفون هم نمیتونیم بخریم، چه برسه اپل ویژن پرو. کنار لنز دوربینا یه دونه میکروفون دیگه هم هستش که برای ضبط صدای سه‌بعدی استفاده میشه. کنارش هم فلاش گوشیه. اینم بهتون بگم که بیرون زدگی دوربیناش نسبتاً زیاده و توی سطح صاف گوشی عملاً لق میزنه. در این حال این گوشی از IP68 هم پشتیبانی میکنه که میتونه در برابر آب شیرین مقاوم باشه. البته توجه داشته باشید که آب شیرین منظورم آب دریا یا آب استخر نیستش. توی آب استخر کلر داره، آب دریا نمک داره، ممکنه به گوشی آسیب بزنه. کلا تو ایران از این کارا نکنید چون گارانتی‌ها اصلا قبول نمیکنن. به طور کلی کیفیت ساخت این گوشی واقعا عالیه. از نظر خوش‌دستی هم بهتون گفتم یه گوشی به شدت خوش‌دسته. وقتی باهاش کار میکنی حس خوبی بهت میده و من هیچ ایرادی نمیتونم بهش بگیرم، واقعا عالیه. صفحه نمایش این گوشی اسمش سوپر رتینا XDR OLED، ابعادش 6.1 اینچه و رزولوشنش هم یه عدد عجیب غریبیه، تقریبا 1.5K و از فرمت HDR10 پلاس و دالبی ویژن هم پشتیبانی میکنه. اما رفرش ریت این صفحه نمایش 60 هرتزیه. من واقعا تو کتم نمیره که یه گوشی $800، حالا کار به قیمت ریالیش ندارم که توی ایران نزدیک 100 میلیون پول این گوشیه، یه گوشی $800 توی سال 2025 من بخوام بخرم بعد رفرش ریتش 60 هرتزی باشه. آخه چرا؟ لعنت به کمپانی اپل که اینجوری تمامی کاربرها و طرفدارای خودشون مسخره خودش کرده. آخه چه کاریه؟ ولی خب دیگه چیزیه که هست، کاریش نمیشه کرد. درخشندگی این صفحه نمایش روی حالت دستی میتونه به حدود 850 نیت برسه که واقعا عالیه. توی محیط بسته اصلا نیاز نیست آخر زیادش کنی. روی حالت اتوماتیک هم درخشندگیش میتونه به بیش از 1700 نیت برسه که توی محیط بازم از نظر خوندن محتوا توی این صفحه نمایش قطعا هیچ مشکلی نداری. واقعا درخشندگی صفحه نمایشش خیلی خوبه. دریافت لمسش رو من توی منابع مختلف چک کردم ولی حقیقتا هیچی پیدا نکردم. خیلی این طرف اون طرف گشتم، هیچ چیزی ننوشته بود. در مورد 16 پرو مکس و 16 پرو بودش ولی در مورد این گوشی هیچی پیدا نکردم. دریافت لمسش خوبه ولی به پای گوشی‌های برند چینی که نرخ دریافت لمس بالایی دارن نمیرسه. وقتی میخوای تند باش کار کنی یه وقتایی متوجه میشی که دریافت لمسش کندبازی رو در میاره. دقت رنگیش هم تو شرایط مختلف تست کردم. یه نیمچه هاله زردی روی صفحه نمایشش هست. کلا توی همه گوشی‌های آیفون رنگای صفحه نمایش
میرن به سمت گرمی. توی این گوشی هم دقیقاً بودش، ولی خب مورد آزاردهنده‌ای نیستش. اما صفحه نمایش این گوشی دو تا مشکل بزرگ داره که اولیشو بهتون گفتم، رفرش ریت صفحه نمایش این گوشی 60 هرتزیه که واقعا تو کت من نمیره. حالا میدونم یه دست طرفدارای کمپانی اپل میان میگن 60 هرتز آیفون با 120 هرتز اندروید یکیه. اصلا چنین چیزی با عقل جور در نمیاد. اون به خاطر نرم بودن انیمیشن های این گوشیه که یه همچین حسی ازش میگیری. من حقیقتا گوشیایی که خودم دارم باشون کار میکنم 120 هرتزیه و زمانی که 5 دقیقه با این گوشی کار میکردم چشام درد میگرفت، سرم درد میگرفت، به خصوص توی اسکرول کردن مثلا توی برنامه اینستاگرام یا حالا تلگرام نمیتونستم با این گوشی بیشتر از 5 دقیقه کار کنم. مورد بعدیش هم یا حالا بهتر بگم مشکل بعدیش کنترل نور صفحه نمایش این گوشیه که از نوع PWM با فرکانس 480 هرتز. یعنی اگه شما چشمای حساس داشته باشی به خصوص توی شب که نور صفحه نمایش رو کم میکنی چشمات اذیت میشه، چشمات شروع میکنه به سوختن و قرمز شدن. به نظر من صفحه نمایش این گوشی شاید برای کسایی که گوشی‌های آیفون رو دوست داشته باشن خوب باشه، ولی در قامت یک پرچمدار $800 نیست. تو بخش امنیت این گوشی از فیس آیدی پشتیبانی میکنه، تشخیص چهره سه‌بعدی که امنیتش خیلی عالیه و توی بخش داینامیک آیلندشه. من هیچ مشکلی باهاش نداشتم، توی زوایای مختلف تستش کردم و خیلی خوب قفل رو باز میکنه. عملکردش بی‌نقصه. در مورد اسپیکرش هم بهتون بگم که اسپیکر این گوشی استریو، دیگه خودتون میدونید گوشی‌های آیفون اسپیکراشون همیشه خوب بوده، ولی اسپیکرهای این گوشی به پای نسخه پرو و پرو مکسش نمیرسه. بلندی صداش عالیه، تفکیکش خوبه، بیس میزنه که جیگرتون حال میاد. واقعا اسپیکراشو من دوست داشتم، ولی یه مورد دیدم که باید حتما بهتون بگم. تا آخر که زیادش میکنی یه مقدار کیفیت و فدای بیس زدنش میکنه، یعنی صدا یکم بم میشه و صدای زیر میاد پایین تر. این مورد رو من توش دیدم و لازم میدونم بهتون بگم. در کل اسپیکرش هم خوبه. خب بریم سراغ سخت افزار. پردازنده این گوشی A18 خود اپل، یه پردازنده 3 نانومتری 6 هسته‌ای در کنار 8 گیگ رم، رمش شده 8 گیگ. این پردازنده به نظر من واسه این گوشی اصلا زیاده، خیلی قدرتمنده. حالا چرا میگم زیاده؟ چون صفحه نمایش این گوشی 60 هرتزیه و بازی‌ها رو بیشتر از 60 فریم نمیتونه اجرا کنه. حالا میدونم همه چیز بازی نیستش. برای انجام کارهای روزمره واقعا عالیه. من هر کاری بگید باهاش انجام دادم، خیلی نرم و روون کارا رو انجام میده. برای ادیت ویدیو هم بسیار عالیه، خیلی نرم و روون تایملاینش جابجا میشه و خروجی خیلی خوبی هم میده. کیفیت ویدیویی هم که تحویل میده عالیه. توی بازی هم من پابجی رو روش نصب کردم و ساعت‌ها باهاش بازی کردم، اصلا گوشی بهش فشار نمیاد. چرا؟ چون نمیتونه بیشتر از 60 فریم بازی اجرا کنه. عملکرد سخت افزارش واقعا خوبه. حالا من یه چند تا تستم ازش گرفتم بهتون نشون میدم. اولین تستی که ازش گرفتم تست گیک پنچ 6. امتیاز بخش تک هسته‌ای شده 3478 و بخش چند هسته‌ای 8639 که یه امتیاز فوق‌العاده عالیه. اصلا کم پیش میاد من یه همچین امتیازی رو توی یه گوشی ببینم. تست بعدی انتوتو بنچمارک ورژن 10 که امتیازش شده 1,640,000 تا تقریبا. اگه میبینید امتیازش پایین تره واسه اینه که نحوه رندرگیری توی گوشی‌های آیفون با گوشی‌های اندرویدی کلاً متفاوته. این برای یه گوشی آیفون خیلی امتیاز خوبیه. و آخرین تستی هم که ازش گرفتم تست 3D مارکه که پایداری پردازنده گرافیکیش شده حدوداً 75%، 74% که اینم پایداری خیلی خوبیه. در کل سخت افزار این گوشی واقعاً عالیه. همین. تو بخش نرم افزار این گوشی با سیستم عامل iOS 18 معرفی شد و قرار شد که توی iOS 18.1 قابلیت‌های هوش مصنوعی هم برای این گوشی‌ها عرضه بشه که البته برای این گوشی هنوز عرضه نشده. حالا جلوتر بهتون میگم چرا. در مورد سیستم عامل iOS هم قبلا بهتون توضیح دادم، همه چیز نرم و روونه، برنامه‌ها به خوبی و به درستی کار میکنن. منتها واسه ما ایرانی‌ها کار کردن با این سیستم عامل یکم داستان داره. مثلا شما بخوای اپ‌های بانکی رو روش نصب کنی باید اشتراک سیبچه و 2 سیب آلبالو و این چیزا رو بخری. بعدم یه آپدیت برای گوشی میاد ممکنه اینا بپره و دوباره باید این کارو از اول انجام بدی. کلا برای ما ایرانی‌ها نرم افزار iOS یا نرم افزار گوشی‌های آیفون داستان داره. در مورد قابلیت‌های هوش مصنوعی هم بهتون بگم که این گوشی چون پارت نامبر CH یا چینه هنوز قابلیت‌ها برای این گوشی عرضه نشده و خب من نمیتونم توضیح بدم. منتها اگه میخواین در مورد قابلیت‌های هوش مصنوعی آیفون بدونید بررسی آیفون 16 پرو رو میذارم این بالا، ببینید اونجا کامل بهتون توضیح دادم. ولی نرم افزارش واقعا خوبه.
ظرفیت باتری این گوشی 3561 میلی آمپر ساعته، یه ظرفیت عجیب غریب که البته یه سری از منابع گفتن میتونه با توان 45 وات هم شارژ بشه. من با شارژر اصلی انکر با فناوری IQ شارژش کردم، نهایتاً 26-27 وات هم شارژ شد ولی بیشتر نه. مدت زمان شارژ شدنش هم تقریبا توی 1 ساعت و 35 1 ساعت و 40 دقیقه است. از شارژ وایرلس هم پشتیبانی میکنه که اگر از مگسیف اصلی خودش استفاده کنید میتونه با توان 25 وات هم به صورت وایرلس شارژ بشه. در مورد شارژ شدنش هم در مورد شارژ دهیش هم بهتون بگم، چون این گوشی رجیستر بود و من سیم کارت روش گذاشته بودم، به دو شکل بهتون توضیح میدم. اگر از اینترنت سیم کارت استفاده نکنید، یعنی از اینترنت وای فای استفاده کنید، میتونه توی استفاده نیمه سنگین 1 روز کامل بهتون جواب بده، حتی آخر روز 20 الی 25% شارژش هم اضافه میاد. ولی اگه از اینترنت سیم کارت استفاده کنید به زور 1 روز جواب میده. روی اینترنت سیم کارت مصرفش خیلی میره بالا و یه چند تا تست دیگه هم ازش گرفتم. مثلا توی بازی پابجی 1 ساعت پابجی 15% باتری مصرف میکنه، 1 ساعت ویدیوی آفلاینش حدوداً 5-6% باتری مصرف کرد و 1 ساعت هم وبگردی با اینترنت وای فای حدود 7% باتری مصرف کرد. به طور کلی با توجه به اینکه ظرفیت باتریش حدوداً 3500 میلی آمپره، شارژ دهیش واقعاً خوبه. اما اینو بدونید گوشی‌های آیفون 6 ماه اول شارژ دهیشون خوبه، بعد افت میکنه. خب اینجا میخوام یه توضیح در مورد دکمه کامera کنترل و دکمه اکشن باتن بهتون بدم. تو بررسی آیفون 16 پرو بهتون گفتم که مزخرف ترین قابلیتی که تا به حال به گوشی‌های آیفون اضافه شده همین دکمه کامera کنترله. شما از طریق این دکمه میتونی وارد اپ دوربین بشی، بین دوربین ها سویچ کنی، زوم این کنی، زوم اوت کنی و یه سری از تنظیمات مثلا تنظیمات اکسپوژر رو انجام بدی. اما شما از طریق صفحه نمایش این کارا رو هم خیلی راحت‌تر و هم خیلی سریع‌تر میتونی انجام بدی. به نظر من یه چیز واقعا به درد نخوره. در این حال من عکسای زیادی با این دکمه گرفتم. هر بار عکس میگرفتم میرفتم توی بخش گالری، میدیدم توی تصویرم کشیدگی به وجود اومده. وقتی میخوای دکمه رو فشار بدی گوشی یه تکون میخوره و همین موضوع باعث میشه عکست به هم بریزه. در مورد دکمه اکشن باتن هم بهتون بگم که توی تنظیماتش میشه کارهای مختلف باش انجام داد. مثلا بذاری روی همون حالت سایلنت بمونه، یا مثلا فلاش گوشی باش روشن کنی. اگه یه شورتکات از قبل براش تعیین کرده باشی میتونی اون شورتکات رو اجرا کنی. اما اینو بهتون بگم هر کاری هم باش انجام بدی آخرش میذاری روی همون حالت سایلنت. این باید گوشی رو سایلنت کنه. خب بریم سراغ بخش آخر این بررسی، بخش دوربیناش. دوربین اصلی این گوشی 48 مگاپیکسل با f1.6 مجهز به لرزشگیر سنسور شیفت و فوکوس خودکار. دوربین اولترا وایدش 12 مگاپیکسل با f2.2 از لرزشگیر اپتیکال پشتیبانی نمیکنه ولی از فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه که میتونه عکسای ماکرو هم بگیره. دوربین سلفیش هم 12 مگاپیکسل با f1.9 که از فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه. بریم سراغ عکس‌ها و ویدیوهاش تا کامل براتون توضیح بدم. خب اول بریم سراغ دوربین اولترا واید. عکسای دوربین اولترا واید توی 90% مواقع دقت رنگیش درست نیست و یه حاله زرد روی کل تصویره. گوشه‌های تصویر افت کیفیت و اون حالت بشکه‌ای شدن دیده میشه. وقتی هم روی عکس زوم می‌کنی یه مقدار نویز توی همه جای تصویر هستش. از خوبیاش هم بهتون بگم که داینامیک رنج این عکس‌ها واقعاً فوق‌العاده است. توی شرایط مختلف تستش کردم. نقاط تاریک و روشن رو خیلی خوب میتونه در بیاره. سطح جزئیاتش هم توی سوژه‌های نزدیک خوبه ولی افت کیفیت توی سوژه‌های دورتر به وضوح دیده میشه. اما خوبیش اینه که بافت‌ها خیلی تفکیک شده پردازش میشن و از حالت طبیعی خارج نمیشن. ضمن این دوربین به خاطر داشتن فوکوس خودکار قابلیت عکاسی ماکرو هم داره که تنها ایرادش اینه که باید دستتون ثابت و بی حرکت بمونه، وگرنه عکسای ماکروش واقعا خوبه. عکسای دوربین اصلی به صورت پیش‌فرض 24 مگاپیکسل ثبت میشه. دقت رنگی این عکس‌ها هم مثل دوربین اولترا واید درست نیست و بازم یه حاله زرد روی کل تصویر دیده میشه ولی اوضاعش یه کوچولو بهتره. داینامیک رنج توی این عکس‌ها فوق‌العاده عالیه. جزئیات سوژه‌های دور و نزدیک خیلی خوب ثبت میشه و بافت‌ها خیلی طبیعی پردازش میشن. اما این عکس‌ها یه مشکل کوچیک داره. وقتی زوم میکنی یا حساس میشی یه مقدار نویز دیده میشه ولی در کل اگه عدم دقت رنگیشو فاکتور بگیریم عکسای خیلی خوبی میگیره. عکسای دوربین اصلی رو حالت 48 مگاپیکسل در یک کلام میگم خیلی خوبه، اما همون ایراد قبلی داره که میشه عدم دقت رنگی. من واقعا نمیدونم کمپانی اپل چه علاقه‌ای به این رنگ زرد داره. اینجا هم دقیقاً به همون شکله یه حاله زرد سنگین روی کل تصویر دیده میشه. البته خیلی‌ها این مدل ثبت رنگو بیشتر دوست
دارن، ولی خودمونو که نمیتونیم گول بزنیم. این رنگ واقعی نیستش. داینامیک رنج توی این تصاویر از حالت قبلی هم بهتره. بافت‌ها به بهترین شکل ممکن پردازش میشن، سوژه های دور و نزدیک جزئیاتشون به وضوح پیداست و نویز هم توی تصویر دیده نمیشه. اگه دقت رنگیش درست بود میگفتم یکی از بهترین عکساییه که تا الان دیدم، ولی فقط میگم که خیلی خوبه. عکسای با زوم 2 برابر یک کراپ از تصویر دوربین اصلیه که دقت رنگیش همچنان درست نیست و یه حاله زرد روی کل تصویره. مشکل بزرگ این عکس‌ها نویز خیلی زیادشه که تو همه جای تصویر دیده میشه. داینامیک رنج این عکس‌ها مثل حالت قبلی عالیه، اما جزئیاتش خیلی خوب نیست، به خصوص سوژه‌های دورتر که افت کیفیت توشون مشهوده. عکس‌های پورتره با دوربین اصلی به صورت 1 و 2 برابر ثبت میشه. دقت رنگی این عکس‌ها از حالتهای قبلی یکم بهتره. داینامیک رنجش هم واقعا عالیه، اما نگم براتون از سطح جزئیاتش که سطح جزئیات سوژه واقعا فوق‌العاده است. ولی یه چیز عجیب توی عکس‌های پورتره‌اش دیدم که لازم میدونم بهتون بگم. عکسای پورتره رو توی صفحه گوشی که میدیدم جدا کردن سوژه از پس زمینه اصلا خوب نبود و پر از سوتی بود. اما زمانی که عکس‌ها رو آوردم روی سیستم و توی مانیتور نگاه کردم، سوژه رو خیلی خوب از پس زمینه جدا کرده بود. من واقعا نمیدونم چرا تو صفحه خود گوشی اینقدر بد سوژه رو جدا کرده بود، ولی روی مانیتور همه چیز درست بود. در کل عکسای پورتره‌اش واقعا خوبه. عکسای دوربین سلفی دقت رنگش نسبت به حالتهای قبلی یکم بهتره، رنگ پوست هم نسبتا خوب در میاره. داینامیک رنج این عکس‌ها عالیه، سطح جزئیاتش هم یکی از بهتریناست. ولی انتظار داشتم شارپنس تصاویرش یک کوچولو بهتر باشه، ولی در کل عکسای سلفیش خیلی خوبه. دوربین سلفی این گوشی میتونه نهایتا با کیفیت 4K 60 فریم ویدیو بگیره. الان دارم با 4K 30 فریم ویدیو میگیرم. کیفیت ویدیوهاشو دیگه خودتون میدونید، آیفون واقعا کیفیت ویدیوهاش خوبه، رنگاش تا حد زیادی به واقعیت نزدیکه، یه کوچولو رنگا رو جذابترش میکنه که به نظر من مشکل خاصی نیستش. داینامیک رنجش فوق العاده است، جزئیاتش هم که دیگه بهتر از اون، لرزشگیریش هم به این شکل. الان دارم راه میرم، به نظرم خیلی خوبه. دوربین اولترا واید نهایتا میتونه با کیفیت 4K 60 فریم ویدیو بگیره. دقت رنگی ویدیوهاش از عکساش خیلی بهتره، اما همچنان رنگا رو یه مقدار گرمتر ثبت میکنه. ثبت جزئیاتش خوبه، داینامیک رنجش عالیه، لرزشگیریش هم به صورت الکتریکی انجام میشه که حتی موقع دویدن هم لرزشا رو تا حد زیادی میتونه خنثی کنه. در کل کیفیت ویدیوهای دوربین اولترا وایدش واقعا خوبه. ویدیوهای دوربین اصلی یکی از بهترین نمونه ویدیوهایی بوده که تا الان دیدم. دقت رنگیش زمین تا آسمون با عکساش فرق میکنه و خیلی بهتر میشه. فوکوس کشیش هم خیلی نرم و حرفه‌ای انجام میشه. ثبت جزئیاتش عالیه، داینامیک رنجش فوق العاده است و لرزشا رو هم حتی موقع دویدن خیلی خوب میتونه خنثی کنه. لامصب ویدیوهای دوربین اصلیش خوراک تولید محتواست. ویدیوهای با زوم 2 برابرش هم به خاطر اینکه این گوشی دوربین تلفوتو نداره، یک کراپ از همون دوربین اصلیه. دقت رنگیش دقیقاً مثل حالت 1 برابر خوبه، داینامیک رنجش عالیه، لرزشگیریش هم تا جایی خوبه که فقط باهاش راه بری. اگه بخوای بدوی یا حرکت سریع انجام بدی کلا ویدیوهاش به هم میریزه. اما ثبت جزئیاتش خیلی دلچسب نیست، ولی خب در حدیه که کارتون رو راه بندازه. خب بریم سراغ عکس‌ها و ویدیوهای شبش. عکس‌های دوربین اولترا واید توی شب همچنان دقت رنگش درست نیست و یه حاله زرد سنگین روی کل تصویر دیده میشه. ثبت جزئیاتش هم به نسبت اولترا واید بودنش قابل قبوله، اما مشکل این عکس‌ها نویز زیادشه که تو همه جای تصویر دیده میشه. با فعال کردن حالت نایت مود هم کنترل نور بهتر میشه، نویزها یه مقدار کاهش پیدا میکنه، اما اتفاق بد اینه که بافت‌ها کاملا حالت غیر طبیعی پیدا میکنن و شبیه نقاشی میشه. عکسای دوربین اصلی توی شب همچنان مشکل دقت رنگی رو داره، همه چیزو گرمتر ثبت میکنه، نویز توی همه جای تصویر به خصوص قسمت‌های تاریک به وضوح دیده میشه، اما ثبت جزئیاتش واقعا خوبه. با فعال کردن حالت نایت مود هم کنترل نور بهتر میشه، نویزها به شدت کاهش پیدا میکنه و سطح جزئیاتش هم همچنان خوبه. اما سوژه های دورتر یک کوچولو حالت آبرنگی میشن که با توجه به قیمت این گوشی مجبورم بهش سخت بگیرم. این نکته رو بهتون بگم که واسه ثبت عکس رو حالت نایت مود گوشی نباید تکون بخوره و من این عکس‌ها رو با سپایه گرفتم. عکسای همین دوربینم توی شب رو حالت 48 مگاپیکسل اگه عدم دقت رنگی و فاکتور بگیریم واقعا عکسای با کیفیت، پرجزئیات و کم نویزی میگیره، البته اگه محیط یکم روشن باشه. عکسای با زوم 2 برابر روشناییش خیلی خوبه، دقت رنگیش درست نیست، جزئیات سوژه های نزدیک عالیه، ولی سوژه های دورتر یکم حالت مبهم گرفتن که دیگه یه چیز طبیعیه. این تصویر خودش یک کراپ از دوربین اصلیه.
با فعال کردن حالت نایت مود هم کنترل نور بهتر میشه، ولی عکس دیگه کلا زرد میشه. نویزا هم تا حد زیادی کاهش پیدا میکنه و ثبت جزئیاتش هم همچنان خوبه. یه نکته مثبت این عکس‌ها اینه که بافت‌ها حالت غیر طبیعی پیدا نمیکنن. عکسای دوربین سلفی توی شب دقت رنگیش خوبه، روشناییش هم در حد قابل قبوله، اما مشکل بزرگش نویز خیلی زیاد و شارپنس خیلی پایینشه. ولی با فعال کردن حالت نایت مود اصلا عکس از این رو به اون رو میشه. این عکس الان روشناییش عالیه، نویزش خیلی کمه و سطح جزئیات سوژه هم واقعا فوق العاده است. بازم تکرار میکنم این عکس‌ها رو من روی سپایه گرفتم و اگه روی دست باشه گوشی ممکنه کشیدگی توی تصویر به وجود بیاد. فیلمبرداری دوربین سلفی این گوشی هم توی شب اگه محیط تاریک باشه پر از نویز خیلی جالب نیست، ولی اگه توی محیطی باشی که یکم روشن باشه به این شکل کیفیتش خوبه، نویزها کنترل میشه و در کل میشه باهاش یه ویدیوی با کیفیت خوب گرفت. اگه صدای من میلرزه واسه اینه که الان فکر کنم هوا 0 درجه است و من اومدم بیرون. ویدیوهای دوربین اولتراواید توی شب روشنایی و جذب نورش خوبه، دقت رنگیش بازم درست نیست. باور کنید خودم خسته شدم از بس گفتم دقت رنگی این دوربین درست نیست. نویز توی ویدیوهاش به مراتب دیده میشه، جزئیات سوژه ها در سطح قابل قبوله و لرزشگیریش هم تا جایی خوبه که تکون شدید نخورید. کلا ویدیوهاش اینجوریه که قابل استفاده است. دوربین اصلی این گوشی توی شب واقعا ویدیوهای با کیفیت و با روشنایی خوبی میگیره، عملکرد لرزشگیرش هم خوبه، اگه کشیدگی هم توی تصویر به وجود بیاد خیلی سریع جمعش میکنه. جزئیات این ویدیوها عالیه، دقت رنگیش خوبه، نویزش هم خیلی کمه. من حقیقتا ویدیوهای دوربین اصلیشو توی نور کم خیلی دوست داشتم. در کل دوربینای این گوشی اینجوریان که اگه عدم دقت رنگی و ازش فاکتور بگیریم تو شرایط نوری مختلف میتونن عکس‌ها و ویدیوهای با کیفیتی رو ثبت کنن، ولی با توجه به قیمت این گوشی توی ایران اگه اولویتتون دوربینه با هزینه کمتر گزینه‌های خیلی بهتری میشه خرید. خب اینم از بررسی آیفون 16 نرمال، گوشی که الان نسخه رجیستر شدهش حدود 90 میلیون 100 میلیون تومان پولشه. من اصلا در جایگاهی نیستم که بهتون بگم بخرید یا نخرید، من شخصا حاضر نیستم انقدر پول بالای یه گوشی بدم که صفحه نمایش 60 هرتزیه و دوربین تلفوتو هم نداره. اما مسخره بودن بازار ایران میدونی چیه؟ اینکه S25 اولترا با قیمت $1300 اومده، قیمت تموم شدهش الان 110 میلیون تومانه. بعد نسخه پرومکس این گوشی هم $1300، قیمت تموم شدهش 160 میلیون تومانه. من واقعا حرفی ندارم بزنم. این چه وضعیه پیاده شده نمیدونم. وظیفه من بود که بررسیش کنم و بررسیش کردم. امیدوارم از این بررسی خوشتون اومده باشه. ویدیو رو لایک کنید، کانال رو ساب کنید، سوالی هم داشتید توی کامنت ها بپرسید. اصلا حال آدم گرفته میشه. خدافظ.